میخوام یه کلید بدم که هر چی قفل بسته است تو عالم وا میشه. میخوام یه شاغول بدم که هر دیوار کج باهاش صاف میشه. اون چیه؟ اون اینه که هر وقت یه گرفتاری اومد، یه بلای اومد، کوچیک و بزرگ، رفتی سر کوچه ماشین زد، رفتی رو هوا با لگن اومدی پایین، لگن شکوندی. قبل از اینکه به راننده بگی کوری مگیر، اول یقه خودتو بگیر. نکنه 3 روز مادرمو ندیدم، نکنه دیشب مادرم گفت کجا بودی، گفتم مثلا فلان، صدامو بلند کردم. یعنی هر چی بلا سرتون میاد، جوونا، بزرگترا، پیرمردا، مادرها، عروس بد، داماد بد، اولاد بد، کاسبی بد، چرخ زندگیت نمیچرخه. اولین جایی که نگاه میکنی پدر مادرت باشه. آیا من به وظیفم عمل کردم